فکر کنم هر کسی که واقعا حرفه‌ای در کار تاریخ تجربه داشته باشه به این نتیجه میرسه که تاریخ هیچ وقت سیاه‌وسفید نیست. همیشه یه چیز خاکستریه. مجتمع صنایع فولاد واقع در 10 کیلومتری اهواز. چرا این تاریخ اصلا واسه ما جالبه؟ چرا باید بهش اهمیت بدیم؟ به همکاری‌های اقتصادی و فرهنگی. جالبه برای خاطری که ایران امروز نتیجه این دورانه. 200,000 بشکه در روز ما میگیریم. یه پله نزدیکتر شدید به اون عایدات سرشار. هر مؤسسه‌ای رو در ایران میخواین انتخاب کنید. دانشگاه‌های ایران، بانک‌های ایران، وزارتخونه‌های ایران، سازمان برنامه، شرکت نفت ایران، هر کدوم از اینا رو میخوایم انتخاب بکنیم و میخوایم بدونیم خب این مؤسسه چجوری کار میکنه، سیاستاش چیه، نقشش در اقتصاد ایران چیه، نقش جهانیش چیه. خب اینا همش برمیگرده به دوران پهلوی. والا برای اولین نیروگاه ما بیشتر روی منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. فرض کنیم بخوایم سیاست خارجی ایران رو بفهمیم که نقش ایران در خلیج فارس چیه، نقش ایران در لبنان چیه، روابط ایران و آمریکا چیه، روابط ایران و روسیه چیه. خب اینا همش دوباره ریشه هاش برمیگرده به همون دوران پهلوی. باید سعی کنیم این تاریخ رو از داخل این دعواها و جنگ‌های سیاسی در بیاریم، یه کمی بی‌طرفانه تر، بدون احساسات، بدون عقده نگاه کنیم. ولی خب کار ساده ای نیست. این ایران امروز ایران 10 سال پیش 15 سال پیش نیست. ببینید دیگه الان که دیگه 45 سال گذشته میتونیم کم کم داوری بهتری بکنیم در مورد ایران دهه 50. اسرائیل و ایران غریبه نبودن. یه رابطه خیلی طولانی و تاریخی بود بین اسرائیل و ایران، من جمله بین کلیمی‌های ایران و اسرائیل. از داستان استر گرفته و کوروش کبیر تا قرن 20. وقتی که اسرائیل یه نمایندگی در ایران افتتاح کرد و آقای میر عزری شد اولین نماینده اسرائیل در ایران، خیلی طبیعتاً شخصیتی که اسرائیلی‌ها انتخاب کرده بودن واسه این کار در حقیقت یک اسرائیلی ایرانی اصل بودش. نماینده‌های اسرائیلی هم حتی قبل از این در ایران فعالیت داشتن، مخصوصا در رابطه با اون پناهنده‌های کلیمی که به ایران آمده بودن بعد از جنگ دوم جهانی. یه جامعه کلیمی بود در ایران که خب در حقیقت ریشه این رابطه نه فقط دوتا دولت بلکه دوتا ملت بودش. ایرانی‌ها کلاً دشمنی خاصی هیچ وقت با کلیمی‌ها نداشتن. اتفاقاً برعکس، از نظر تاریخی رابطه خیلی خوبی برقرار بود بین ایران و مردمان کلیمی و همونجوری که خیلی ها میدونن اصلا بنیانگذار امپراتوری ایران کوروش کبیر یک شخصیت خیلی خوشنامی هست برای کلیمی‌ها و اصلا ازش اسم میاد توی تورات کلیمی‌ها و کلاً این استنباطی که بود بین کلیمی‌ها برای قرن‌های زیاد این بودش که خب ایران یک کشوریه که کمک و حمایت کرده از مردمان کلیمی از نظر تاریخی و خب بعد از جنگ دوم جهانی هم که تعداد زیادی از کلیمی‌ها فرار کرده بودن از اروپا، خیلی هاشون پناهنده شده بودن در ایران و ایران خیلی کمک زیادی کرده بود به این مردمان بدبخت در اون شرایط خیلی وحشتناکی که پیش آمده بود در اروپا بعد از جریان هولوکاست. حتی حالا ما میدونیم که خیلی از کارمندهای سفارتخونه‌های ایران در اروپا کمک کرده بودن به کلیمی‌هایی که از دست ارتش‌های ناتسی آلمان فرار کرده بودن از اروپا. The General Assembly of the United Nations established a special committee on Palestine and sent it to this troubled area to study the problems and make recommendations.
در سال 1948 در سازمان ملل کمیسیونی به وجود آمده بودش که تصمیم بگیره که این زمین فلسطینی که مستعمره انگلیس بود چجوری تقسیم بشه بین کلیمی‌ها و اعراب. Britain, unable to solve the problem, had referred it to the UN. و یکی از کشورهایی که در این کمیسیون نقش داشت ایران بود. I call the first meeting of the Special Committee on Palestine to order. در حقیقت اون فرمولی که به وجود آمده بود در سال 1948 که اون مناطق فلسطین که اکثریت کلیمی هستن بشن جزو اسرائیل و اون مناطقی که اکثریت عرب هستن بشن یک کشور عرب فلسطینی مستقل، ایران از این موضوع پشتیبانی کرد. The United Nations Committee spent months in Palestine traveling over the disputed areas and conferring with Arabs and Jews. The majority of the committee members recommended that Palestine be partitioned into an Arab state and a Jewish state, and under international control, the city of Jerusalem, the three to be linked by economic union. The General Assembly accepted this recommendation. The state of Israel had been proclaimed, and the people rejoiced in their new nation, a haven of refuge for the displaced and persecuted members of the Jewish faith from all over the world. ولی خب موضوع به این صورت که پیش نرفت، جنگ شدش، کشورهای عرب اعلام جنگ کردن ضد اسرائیل. و از همون اول این موضوع استقلال اسرائیل تبدیل شد به یه موضوع حاد سیاسی که کشورهایی که مسلمون بودن در یه موقعیت خیلی سختی قرار می گرفتن، برای خاطری که خب طبیعتاً مردم این کشورها یه احساس همبستگی می کردن با فلسطینی های مسلمون در مقابل اسرائیلی های کلیمی. ولی خب وضعیت ایران یک کمی متفاوت بود با کشورهای عرب، برای خاطر که به هر صورت ایران یک کشور عرب نیست و یه احساس خطری میکرد از ناسیونالیسم عربی که از سمت مصر گمال عبدالناصر تبلیغ میشد در کل خاورمیانه. و خب طبیعتاً خواستار ایران این بودش که این موضوع هر چه زودتر از نظر صلح آمیز حل بشه، که این یه بهانه نشه برای گروه‌های عرب افراطی که نفوذ پیدا کنن در دنیای عرب با پشتیبانی شوروی. واسه خاطر همینم بود که ایران اصلا انتخاب شده بود برای این کمیسیون به عنوان یک کشور مسلمون که به هر صورت دشمنی با اسرائیل و مردم کلیمی نداشت. نماینده ایران آقای انتظام بودش که نماینده ایران بود در سازمان ملل و ایشون اتفاقاً به ریاست مجمع عمومی سازمان ملل رسید در همون دوران و یه شخصیت شناخته شده بود اصلا کلاً در صحنه بین‌الملل دیپلماتیک، مخصوصاً در سازمان ملل. Qui a bien voulu venir commémorer avec nous l'entrée en vigueur de la charte. ایشون با تمام نماینده‌های اسرائیل در سازمان ملل مذاکرات میکرد خیلی مرتباً، به همون صورتی که با تمام رهبرهای کشورهای مختلفی که عضو سازمان ملل بودن گفت و شنود داشت و یه نقش خیلی مهمی بازی میکرد در امور سازمان ملل در اون دهه 40 و 50. اسرائیل کلاً یه سیاستی داشت از زمان بنگوریون به بعد، بهش میگفتن the policy of the periphery. هدف این سیاست این بودش که اسرائیل رابطه برقرار کنه با کشورهایی که در حاشیه دنیای عرب هستن، مثل ترکیه، مثل ایران، حتی مثل اتیوپی، کشورهایی که یه جوری بتونن دنیای عرب رو محاصره کنن. ایران رو اول از این دید می‌دیدن. یه حکومتی در ایران بودش که غیر عرب بودش، حتی روابط خیلی مشکلی داشت با مصر عبدالناصر که دشمن اسرائیل بود و خب این میتونست یه زمینه‌ای باشه واسه رابطه خوب و نزدیکی بین ایران و اسرائیل. اول از این دید ایران رو میدیدن به عنوان یک کشوری که یه منافع مشترکی داره با اسرائیل در منطقه، همون احساس خطر رو میکنه از این موج ناسیونالیسم عرب که جامعه عرب رو گرفته بود در اون دوران. یه کشوری که خب در حقیقت از نظر تاریخی هم یه زمینه‌ای هست برای دوستی و رابطه بین مردمان ایران و مردمان کلیمی و شاه رو به عنوان یه رهبر جوون در حقیقت طرفدار غرب
و طرفدار تجدد میدیدن. موضوعی که پیش آمد برای ایران این بودش که آیا روابط رسمی برقرار بکنن با اسرائیل یا نه. هیچ کدوم از کشورهای عرب خب حاضر نبودن این کارو بکنن، در حالت دشمنی بودن با اسرائیل. ایران هم یه جوری قرار گرفته بود بین این کشورهای عرب و اسرائیل. Your Majesty, do you see a paradox in the fact that so many Arab states in recent days have broken diplomatic ties with West Germany for its recognition of Israel? And yet they still recognize other states that recognized Israel. Well, that was a question put by President Bourguiba to some of the Arab countries. The question is that it is a trend, I think, to abuse countries which for some reason or another accept insults, trying to be patient. We have seen that in many other cases too. And especially it's abusing the Western world. You never abuse a communist country. You always criticize Western democratic countries in anything they do. So this has been a trend to abuse countries like yours, other countries, because they're patient. تصمیم نهایی که دولت ایران گرفته بود اینه که یک رابطه غیر رسمی با اسرائیل برقرار کنه. با وجود اینکه ایران نمایندگی داشت در تل‌آویو و اسرائیلی ها هم نمایندگی داشتن در تهران، این نماینده ها به عنوان سفیر شناخته نشده بودن و نمایندگیشون به عنوان سفارت نبود. وقتی که اسرائیل یه نمایندگی در ایران افتتاح کرد و آقای میر عزری شد اولین نماینده اسرائیل در ایران، خیلی طبیعتاً شخصیتی که اسرائیلی‌ها انتخاب کرده بودن واسه این کار در حقیقت یک اسرائیلی ایرانی اصل بوده. آقای عزری خانواده‌اش ریشه‌هاش از اصفهان بودن و رابطه مستقیم داشتن با محمد رضا شاه و طی دولت‌های مختلف با تمام رؤسای دولت رفت و آمد داشتن و اصلا یه شخصیتی بودن که در تهران شناخته شده بودن و با وجود این که مثلا روابط رسمی وجود نداشت، مثلا همه در تهران میدونستن که این ساختمون سفارت اسرائیله و این آقای عزری نماینده اسرائیله. اسرائیلی‌ها هم به خاطر اینکه یه جامعه بزرگ کلیمی در ایران بود، یه جامعه‌ای که خب ریشه‌های عمیقی داشت در اجتماع ایران و خیلی خدمت کرده بود به اجتماع ایران، منبع‌های اطلاعات خیلی خوبی هم داشتن در مورد جریانات داخلی ایران. برعکس مثلا سفرای کشورهای دیگه که بیشتر کارشون این بود که فقط با مسئولین دولت گفت و شنود کنن و این وزیر رو ببینن و اون وزیر رو ببینن، و برعکس اسرائیلی‌ها خیلی با خبر بودن از جریاناتی که در حقیقت زیر پوست این جامعه داشت شکل می گرفت. اینم میبینی قشنگ در گزارش‌هایی که اسرائیلی‌ها میفرستادن به مرکز، بیشتر هوشیار بودن از مشکلاتی که در کشور وجود داشت. در حقیقت یه حساسیت خاصی داشتن نماینده‌های اسرائیل در ایران. تمام شخصیت‌های مختلف اسرائیلی هم رابطه داشتن با مثلا شخصیت‌های مقابلشون در ایران، مثلا شخصیت‌های امنیتی، شخصیت‌های اطلاعاتی. رؤسای ساواک خیلی مرتب با رؤسای سازمان‌های اطلاعاتی اسرائیل روابط داشتن. افسرهای ارشد ایران، عمرهای ارتش ایران خیلی مرتب به اسرائیل سفر می‌کردن، از اسرائیل به ایران می‌آمدن. خلاصه یه رابطه‌ای بودش که این دو کشور خیلی خوب همدیگر رو میشناختن. ایران هم خیلی سود می‌برد از این رابطه، برای خاطری که اسرائیلی هم خب اطلاعات خیلی دقیقی داشتن در مورد دنیای عرب و خطری که به ایران میرسید از طرف مثلا عراق یا از طرف گروه‌های دیگه افراطی عرب. خلاصه پشت پرده رابطه برگزار شده بود و مخصوصا در امور امنیتی دو کشور دو تا منافع مشترک داشتن در منطقه خاورمیانه. ووافقت الحكومة على القانون الآتي. هر دو احساس خطر می‌کردن از نشنالیسم عرب افراطی که از طرف مصر ناصر انعکاس می‌کرد در منطقه و فعالیت زیاد می‌کردن که مقابل نفوذ ناصر و شوروی مبارزه کنن. ایران بلد خضع للاستعمار. ایران مستعمرة أمريكية، مستعمرة صهيونية. ایران خضع للنفوذ الأمريكي، ایران خضع للنفوذ الصهيوني.
ومين السبب في هذا؟ طبعا شاه إيران الذي يستغل طبعا إيران من أجل نفسه وينهب أموالها ويسرق أموالها. وبهذا أصبحت إيران إيه في العالم؟ أصبحت إيران دولة داخلة ضمن أحد الأحلاف الغربية ووقع تحت حماية الغرب، بيدوله معونات كل سنة، بيسرق شوية ويصرف شوية ويدي الجيش شوية، وبعد كده بييجوا يملوه علشان يشتمنا، بيشتمنا، يملوه اليهود يشتمنا، يملوه الأمريكان يشتمنا، وبعد بيعتقدوا ان كلام شاه ايران ده ممكن كلام يكون له تأثير لانه بلد اسلامي. اذا كانت ايران بلد اسلامي، لكن شاه ايران لا يمكن ان احنا نعتبره مسلم، لان مطية الصهيونيين لا يمكن ان يكون مسلم، لانه بيكون خارج عن دين الإسلام وخارج عن المسلمين. مطية المستعمرين لا يمكن أن يكون مسلم. وانتوا تعرفوا احنا ليه قطعنا علاقتنا بإيران من عدة سنوات؟ لأن إيران أصبحت مرتع لإسرائيل وأصبحت مرتع للصهيونيين. کسانی که در حقیقت خیلی مهم بودن در رابطه ایران و اسرائیل از طرف ایران شخصیت‌های امنیتی بودن، مخصوصاً رؤسای ساواک مثل تیمسار تیمور بختیار، معاونش که مسئول امور بین‌المللی ساواک بود، امور خارجی ساواک بود، تیمسار پاکروان، و شخصیت‌های نظامی که خیلی رفت آمد زیادی داشتن با اسرائیل. ولی خب شخصیت‌های مختلف اسرائیلی هم مرتب به ایران مسافرت می‌کردند. تمام نخست وزیرهای اسرائیل به ایران مسافرت کردند، وزرای خارجه، وزرای دفاع. این رابطه ادامه داشت برای سالها. یه رابطه خیلی نزدیکی به وجود آمده بود بین ایران و اسرائیل و ترکیه به خصوص. این سه کشور غیر عرب در خاورمیانه که همکاری می‌کردند در موضوع اطلاعاتی مخصوصاً، ولی در زمینه‌های مختلف. به مرور زمان اسرائیلیا مستشار فرستادن به ایران برای کمک مثلا در زمینه کار کشاورزی که خیلی استعداد داشتند. To enable the project to achieve its objectives and the provision of a background for cooperation with scientific research institutions. کلاً ایران یه هدفی داشتش که بتونه نفت خودش رو از یه مسیری به اروپا صادر کنه، مخصوصاً به کشورهای اروپای شرقی، و هدف این بودش که از راه لوله کشی و کشتی این نفت مستقیما برسه به پالایشگاه‌های رومانی. بعداً این نفت پالایش بشه و به بازارهای کل اروپا برسه، ولی به خصوص به کشورهای کمونیست اروپای شرقی. شاه از این کار هدفش این بودش که در حقیقت شوروی و کشورهای کمونیست وابسته بشن به نفت ایران، نیاز داشته باشن به نفت ایران و واسه خاطر این موضوع مثلا خرابکاری نکنن در ایران و دشمنی نداشته باشن با ایران. ولی خب برای اینکه این نفت رو برسونن به این بازارها مجبور بود از کل خاورمیانه عبور بکنه و مشکل اصلی این بودش که خب مصر کانال سوئز رو بسته بود برای مدت زیادی که جلوی کشتیرانی ایران گرفته بود و تصمیم گرفته شد که بهترین مسیر این بودش که اگر یه دونه در حقیقت لوله کشی بشه در خاک اسرائیل که این نفت با کشتی برسه به بندر ایلات در دریای سرخ و از راه لوله برسه به دریای مدیترانه اون طرف اسرائیل در یه جایی به اسم اشکلان. این پروژه انجام شد با پول ایران و خب یه درآمدی هم برای اسرائیل داشت از نظر استفاده از این لوله و مالیاتی که حساب میشد و این کار شروع شده بود. این نفت از ایران میرفت، از راه اسرائیل رد میشد، کشتی ها این نفت رو میزدن، از مدیترانه میبردن میرسوندن به بندرهای رومانی در دریای سیاه و در پالایشگاه بزرگ رومانی این نفت پالایش میشد و تقسیم میشد بین کشورهای اروپای شرقی. و من فکر کنم اگر انقلاب نشده بود و این موضوع ادامه داشت شاید حتی خیلی وسیع‌تر میشد و اصلا این یه مسیری میشد برای صادرات نفت به کل
بازار اروپا، به همون صورتی که خیلی وقت بعد از انقلاب این یه همچین سیستمی برگزار شد برای صادرات نفت از طریق آذربایجان و ترکمنستان و ترکیه. بله، اوکیه. در اصل این مسیر قرار بود از راه ایران باشه برای نفت ایران و این در حقیقت بازارهای اروپا بازار منطقی بود برای گاز و نفت ایران. در حقیقت این روابط اقتصادی پایش موضوع نفت بودش، نفتی که اسرائیل از ایران می‌خرید و نفتی که از اسرائیل عبور می‌کرد. خب اسرائیل یه مشکل داشت که خیلی از کشورهای عرب نمیتونست نفت بخره، همسایه‌هاش نفت داشتن ولی بهش نفت نمیفروختن. خب واسه خاطر این خیلی واسهش مهم بود که بتونه از ایران، یک کشور تولید کننده بزرگ نفت که در منطقه خاورمیانه هست، بتونه نفت وارد کنه. ولی خب از اون طرف هم اسرائیلیا تخصص خیلی زیادی داشتن در موضوعات مختلف که خیلی سود داشت واسه ایران، مثلا متخصصی که داشتن در امور کشاورزی. اسرائیل مثل ایرانی کشور بسیار خشک، آب بسیار کم دارن و خب اینا پژوهش‌های خیلی زیادی کرده بودن که چجوری با کم آبی کشاورزی بتونن بکنن، مثلا در صحرای نگف. و خب این تکنیک ها رو در ایران پیاده می‌کردن. به مرور زمان اسرائیلیا بعد از زلزله قزوین مستشار فرستادن به ایران برای کمک امدادی و برای ساخت شهرهایی که از بین رفته بود. خیلی جالبه، خود این کارشناسای اسرائیلی که آمده بودن ایران تعریف میکنن که وقتی که اول آمده بودن به تهران و رفته بودن به دیدار متخصصین ایرانی مثلا در سازمان برنامه و جاهای مختلف، این مهندسین ایرانی اصلا شاکی بودن که چرا این اسرائیلی‌ها میخوان برن در این جاهای نقاط دور افتاده ایران و در همین تهران بمونن و برنامه‌هاشون رو تعریف کنن و برن. ولی خب اصلا این اسرائیلی‌ها اخلاق خیلی متفاوتی داشتن. اینا بیشترشون کسانی بودن که توی کیبوتس‌های اسرائیل بزرگ شده بودن، خیلی در حقیقت گرایش‌های حتی چپی داشتن و خیلی دوست داشتن برن با مردم عادی ایران در تماس باشن، با مردم روستایی ایران آشنا بشن، برعکس خیلی از متخصصین ایرانی که ترجیح میدادن در تهران بمونن، مخصوصا در شمال تهران. خلاصه اینا خیلی شاکی بودن از این رفتار ایرانی‌ها و خیلی با ذوق و شوق اتفاقا رفتن به این مناطق نسبتاً دور افتاده ایران اون زمان. و خب خیلی جالب بود، اینا یه تعدادی مستشار اسرائیلی باید فکر کنن که ما چجوری یه شهر رو بسازیم در مثلا یه روستای کشور مسلمون در ایران. مثلا کجا مسجد بسازیم، کجا حمام عمومی بسازیم، خیابون‌های باید چه شکلی باشه. خلاصه همه اینا رو باید یه جوری حدس می‌زدن که یه چیزی که کاملا متفاوت بود با تجربه خودشون، ولی با موفقیت این کار کردن و اون نقشه شهری که اسرائیلیا طرح کرده بودن برای بوئین زهرا اصلا هنوز معلومه. شما اگر از گوگل ارث به موضوع نگاه کنیم و مقایسهش کنیم با اون نقشه هایی که اسرائیلیا به وجود آوردن، قشنگ می‌بینین که همون طراحی خیابون‌ها، میدون‌ها، جای مسجد، جای همش همونیه که اسرائیلیا طراحی کرده بودن و هنوز سر جاش هست تو ایران. در زمینه کارهای مختلف همکاری میکردن در ایران، ولی همیشه شاه مواظب بود که این رابطه خیلی علنی و رسمی نشه، برای خاطر اون اهمیتی داشت برای حساسیت سیاسی این رابطه و اون در حقیقت خشونتی که وجود داشت بین بخشی از جامعه، مخصوصاً مسلمان‌های افراطی نسبت به اسرائیل. این رابطه در دهه 60 در حقیقت خیلی رونق شد و بزرگتر شد سر موضوع اکراد که یک موضوع خیلی حساسی بود برای هم ایران و هم اسرائیل. اسرائیلی‌ها می‌خواستن از اکراد عراق حمایت کنند در مقابل
دولت بغداد، دولت‌هایی که شدیداً ضد اسرائیل بودن. ایران هم خب خیلی حساس بود سر موضوع اکراد برای خاطر مشکلاتی که دولت عراق برای ایران به وجود آورده بود سر موضوع اروندرود و سر موضوع خوزستان. خلاصه حمایت از اکراد عراق یه راهی بود برای هم ایران و اسرائیل که بتونن فشار بیارن روی عراق و شروع کردن همکاری کردن در دهه 60 مسئولان امنیتی و نظامی ایران و اسرائیل برای رسیدن به این هدف. در اصل این ایده ایران بودش و ریشه مطلب این بودش که خود برزانی از این در به اون در میرفت که درخواست کمک کنه از کشورهای خارجی و طبیعتاً اسرائیل یک همکار طبیعی بود برای کردها ضد عراق. ولی دو تا کشور، ایران و اسرائیل، شرایطشون یکی نبود. اولاً اسرائیل مرز نداشت با عراق و خیلی ساده نبودش که بتونه مثلا کمک برسونه به برزانی و اون چریکای پشمرگا. از اون طرف ایران یک مرز خیلی بزرگی با عراق داشت از طرف کرمانشاه و پیرانشهر و خیلی راحت بودش برای ایران که بتونه این اسلحه و مهمات و کمک امدادی برسونه به کردها. این بودش که این دو کشور خیلی طبیعی بود که با همدیگه بخوان همکاری کنن سر این موضوع. خب اسرائیل در جنگ‌های مختلفی که با عرب داشت تعداد زیادی اسلحه از دست عرب‌ها گرفته بود. میدونی از ارتش مصر، از ارتش سوریه، از خود فلسطینی‌ها و این اسلحه‌ها که بیشترشون تولید شوروی بودن یا کشورهای کمونیست بودن اینها رو به ایران میداد و ایران میتونست از اینا استفاده کنه در مثلا کمکی که به کردها میکرد و این خیلی خوب بود برای ایران برای خاطری که این پنهان میکرد که این اسلحه از کجا داره میاد. وقتی که خب ایران اسلحه‌ای که خود ارتش ایران استفاده میکرد آمریکایی بود و اگه اسلحه آمریکایی رو بدن مثلا دست کردها یا گروه‌های دیگری که مثلا ایران ازشون حمایت میکرد معلوم بود که این اسلحه از کجا داره میاد. ولی خب این اسلحه‌های شوروی همه جای دنیا پخش و پلا بودن، مثلا مخصوصا در آفریقا، در خاورمیانه دیگه معلوم نبود که اینا از کجا دارن میاد. خلاصه یه همچین ربط و بدلایی هم میشد بین ایران و اسرائیل و خب این کمک شروع شد از همون دهه 60 به بعد. انا همون لجر قيادي خدمتكاري دغناري برجي كنت مصطفى بزاني تيجشتي جانا. میشه گفت کلن اسرائیلیا خیلی علاقه‌مندتر بودن از ایران که هر جور کمکی که میشه به کردها برسونن. شاه یک کمی سیاستمردانه تر رفتار میکرد سر این موضوع. وقتی که به نفع ایران بود این کمک رو بیشتر میکرد، وقتی که به نفع ایران بود این کمک رو کمتر میکرد. و خب هر وقتی که ایران میخواست مثلا یک کمی فشار بیاره به کردها یا مثلا کمکش کمتر کنه این مشکلاتی به وجود می آورد در رابطه با اسرائیل. ایران میخواست اون در حقیقت مسیر جنگ کردها با عراق رو کنترل کنه. یه نمونهش در دوران جنگ اعراب با اسرائیل در سال 1973 است که اسرائیلی‌ها خیلی اصرار داشتن که برزانی و چریکاش یک در حقیقت حملات نظامی افتتاح کنن ضد عراق که ارتش عراق رو درگیر کنن در کردستان که دیگه اون لشکرهای عراقی نتونن شرکت کنن در جنگ ضد اسرائیل با کشورهای دیگه عرب. این پیشنهاد با مخالفت شدید شاه مقابل شد و با وجود اینکه هم آمریکایی‌ها و هم اسرائیل تا یه حدی موافق بودن که برزانی همچین کاری رو بکنه، شاه شدیداً مخالفت کرد و در حقیقت نمیخواست اون کارد کردش سوخته بشه برای منافع اسرائیلی‌ها. میخواست برزانی نیروی نظامیش حفظ بشه برای اینکه بتونه این مبارزه رو در دراز مدت ادامه بده ضد عراقی‌ها و همون عراقی‌ها رو درگیر نگه داره در اون جنگ در
شمال کردستان. نگرانی این بودش که اگر اونها یک دفعه یک عملیات نظامی بزرگی را بندازن شاید شکست بخورن و اصلا این برنامه کردستان از بین بره و اون فشاری که ایران میتونست رو عراق بیاره به پایان برسه. اسرائیلی‌ها خب بسیار ناراحت بودن از این موضوع ولی کاری نمیتونستن بکنن، برای خاطری که کنترل این عملیات کاملا در دست ایران و ساواک بودش، برای خاطری که تمام این کمک‌هایی که به کردها میرسید از طریق مرز ایران بود. اسرائیلی‌ها هیچ راه مستقیمی نداشتن که بتونن به کردها کمک برسونن و خیلی هم وابسته بودن به ایران، برای خاطری که اسرائیلی‌ها خب در کردستان عراق پایگاه‌های دائمی داشتن، نماینده های اطلاعاتی و نظامی داشتن و خب اینا هم تنها راه فرارشون از راه مرز ایران بودش. خلاصه خیلی مهم بود که این مسیرها باز بمونن واسهشون و همکاریشون با ساواک ادامه داشته باشه. خلاصه بله این یه نمونه از این بود و اصلا کلا وقتی که جنگ کردستان به پایان رسید در سال 1975 وقتی که شاه تصمیم گرفت که با توافق برسه با صدام حسین، این هم بدون هیچ جور مشورت با اسرائیلیا این تصمیم گرفته شده بود و اسرائیلیا بسیار ناراحت و شاکی بودن از اینکه شاه این کار کرده بود و کمک به کردها رو قطع کرده بود و حتی چند تا از مامورای اسرائیلی در خاطراتشون تعریف میکنن که با عجله مجبور شده بودن از کردستان عراق فرار کنن به سمت مرز ایران و در تمام راه فحش شاه رو میدادن که این مصیبت رو واسهشون به وجود آورده بود. روابط ایران و اسرائیل جنبه‌های مختلف داشت، جنبه‌های اقتصادی داشت، جنبه‌های نظامی داشت. یه نمونهش یه پروژه‌ای بودش که اسرائیلی‌ها اسمشو گذاشته بودن پروژکت فلاور و این پروژه در حقیقت یک همکاری بود بین ایران، اسرائیل و آفریقای جنوبی برای تولید موشک‌های زمینی که بتونن فاصله‌های بسیار زیادی رو حرکت کنن و شاید بتونن یک کلاه هسته‌ای هم حرکت بدن. این پروژه در حقیقت با پول ایران انجام میشد و با تخصص اسرائیلی و با در خاک آفریقای جنوبی و یه پروژه بسیار حساسی بودش که زیر نظر ساواک بودش و زیر نظر ارتش و هیچ وقت به نتیجه نرسید در دوران خود حکومت شاه، برخاطر که خب انقلاب پیش آمد، نتیجهش رو ایران ندید. ولی خب یه نمونه بود از همکاریایی که میشد بین اسرائیل و ایران. هدف شاه از همکاری در این پروژه بودش که ایران این توانایی رو داشته باشه که اگر روزی بخواد سلاح هسته‌ای خودش رو بسازه، یه توانایی داشته باشه که با موشک بتونه این سلاح هسته‌ای رو به هر جایی در منطقه خاورمیانه برسونه. هم از نقطه نظر مبلغ 8 میلیون دلار. مسئولیت این پروژه، مسئولیت اصلیش مثل تمام کارهای خرید اسلحه و صنعت سلاح دست تیمسار طوفانیان بود که معاون وزیر جنگ ایران بود و ارشدترین عمر ارتش بود از نظر درجه و ایشون خیلی محرمانه این کار رو ادامه. خب این خیلی کار حساسی بود، هم ایران داشت با یک حکومت اسرائیل همکاری میکرد که هیچ رابطه رسمی باش نداشت و از اون طرف هم آفریقای جنوبی نقش داشت در این موضوع که واقعا یک حکومتی بودش که در دنیا خیلی بدنام شده بود برای خاطر موضوع نژاد پرستی و ستمی که میکرد نسبت به سیاه‌پوستا در آفریقای جنوبی. من فکر میکنم شاید سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا یا اروپا با خبر بودن، ولی از نظر سیاسی هیچ وقت شاه آمریکایی‌ها و دیگران رو در جریان نذاشت که چی کار داشت میکرد در این رابطه از جنبه این کارهای خیلی حساس امنیتی و نظامی که ایران با اسرائیل میکرد.
خود اسرائیلی‌ها هم خیلی علاقه نداشتن که آمریکایی‌ها هوشیار باشن از این موضوع، برای خاطری که جنبه‌های مختلف برنامه‌های موشکی و هسته‌ای اسرائیل بودش که خلاف سیاست‌های آمریکا بود و بهتر بود که آمریکایی‌ها هوشیار نباشن و حتی من فکر می‌کنم شاید آمریکایی‌ها خودشون هم ترجیح می‌دادن ندونن، برای خاطری که اگر خب در جریان بودن مجبور بودن مخالفت بکنن. نخست وزیرای اسرائیل مرتب به ایران می آمدن ولی همیشه مخفیانه می آمدن، مثل تمام وزرای اسرائیلی که می آمدن فرودگاه مهرآباد می شستن، خیلی وقتا در خود فرودگاه مهرآباد مثلا با شاه ملاقاتی می کردن، همونجا سوار هواپیما می شدن می رفتن. بعضی وقتا خب اینها را از فرودگاه می آوردن مثلا به کاخ سعدآباد یا کاخ نیاوران برای اینکه اونجا باشون مذاکرات بشه، ولی خب این موضوع خیلی حساسی بود و خیلی مهم بود که پنهان بمونه این سفرها و اسرائیلی‌ها هم اینو قبول داشتن و خب تبلیغاتی نمی‌کردن. ولی تمام نخست وزیرای اسرائیل به ایران مسافرت کردن، تمام وزرای خارجی و وزرای دفاع. از طرف ایران یک کمی محدودتر بود این رفت و آمد، برای خاطری که خب سخت بود این موضوع رو پنهان نگه دارن در اسرائیل جامعه باز آزادی مطبوعات وجود داره، خطر این بودش که این موضوع علنی بشه. ولی به هر صورت مقام‌های ایرانی مرتب به اسرائیل هم می‌رفتن، ولی خب در رده‌های پایین‌تر. فکر می‌کنم مهمترین مسئولین ایرانی که به اسرائیل رفتن احتمالاً رؤسای ساواک ایران بودن که هم تیمسار بختیار، تیمسار پاکروان و تیمسار مقدم همشون به اسرائیل مسافرت کرده بودن. یکی از موضوعایی که خیلی جالبه در رابطه ایران و اسرائیل مثلا اخطارهایی هستش که اسرائیلی‌ها به ایران میدادن در مورد فعالیت‌های مثلا امام موسی صدر در لبنان یا مصطفی کمران در لبنان یا اصلا کلا نقش مثلا روابطی که وجود داشت بین فدایان خلق و مثلا چریک‌های جورج هباش، گروه چریکی فلسطینی. خب تمام این گروه‌ها زیر نظر اطلاعات اسرائیل بودن و اینا کاملا هشدار بودن از کمک‌هایی که داره کشورهای عرب و گروه‌های عرب دارن میرسونن به مخالفین شاه. مثلا اون کمک‌هایی که از طرف لیبی رسیده بود به صادق قدس‌زاده و امام موسی صدر و اون گروهی که به وجود آمده بود در لبنان به عنوان جنبش عمل. و بدین ترتیب سازمان عمل جناح نظامی حرکت محرومین در سال 1975 تأسیس پیدا کرد. خب اینجور چیزا مورد نظر اسرائیلیا بود و خیلی اطلاعات دقیق و زیادی داشتن در مورد این موضوعات که به ایران میدادن و به ساواک میدادن و این در خیلی جاها بهش اشاره شده، هم در مدارک و هم در تاریخ شفاهی مسئولان ساواک. کلیمی‌های ایرانی همیشه در یه موقعیت خیلی حساسی قرار گرفته بودن، برای خاطری که هم طبیعتاً یه علاقه داشتن برای اسرائیل و یک امیدی داشتن برای موفقیت اسرائیل، ولی خب اون هویت ایرانیشون هم خیلی براشون مهم بود و در درجه اول خودشون رو ایرانی میدونستن. خب کلیمی‌ها بیش از 2500 ساله که ساکن ایران هستن. کلیمی ایرانی وجود داشت قبل از اینکه حتی مسلمون ایرانی وجود داشته باشه. کاملا ایرانی بودن و جزوی از بافت اجتماع ایران بودن. کاملا هم هوشیار بودن که یه بخشی از جامعه ایران خیلی مخالف جریان صهیونیسم و اسرائیل هستش و این یه موضوع خیلی حاد سیاسیه و خب در یه موقعیت خیلی ناجوری قرار گرفته بودن که مجبور بودن مواظب باشن که چی جوری مثلا این عشق و علاقه شون رو برای اسرائیل ابراز میکنن. رفت و آمد خیلی زیادی بود بین ایران و اسرائیل از طرف مثلا کلیمی‌های ایرانی، سرمایه گذاری میشد در اسرائیل از طرف ایرانیون، ولی خب کلاً برای خاطری که در جامعه ایران یه حساسیت بود سر این موضوع، یه شخصیتی مثلا آقای
القانیان یا دیگرانی که موفق بودن نسبتاً در اقتصاد ایران باید مواظب باشن که زیاد حداقل در افکار عمومی مردم اونا رو نبینن به عنوان مثلا یک کسی که وابسته هستش به یک کشور، هر کشور خارجی من جمله اسرائیل. شوخی نبودش. گروه‌های افراطی اسلامی که در ایران وجود داشت مثل فدایان اسلام آدمکش بودن. اینا چندین شخصیت سیاسی و روشنفکر رو ترور کرده بودن و دشمنی خیلی شدیدی داشتن با اسرائیل، مثلا آیت الله کاشانی، یک کسی بودش که شدیداً با جریان اسرائیل و صهیونیسم مخالف بودش و همیشه این خطر بود برای ایرانی کلیمی که اگر ازش اسم ببرن به عنوان یه مثلا مأمور اسرائیلی یا عمل نفوذ مثلا اسرائیل در ایران، جونش شاید در خطر باشه. خلاصه همیشه یه احتیاطایی بودش در این رابطه بین کلیمی‌های ایرانی و اسرائیل. ذات ذوالجلالی که از نظر تمام مخلوقات و مصنوعات خود مستور و پوشت بیت بار بیت روما بیت نسه هدر که واده خاله و زیاده خا مسپریم هشامهیم بیت علوتام بیت پنوتام بیت شهوتام یان تقوى تشد. روابط ایران و اسرائیل در چند مرحله مسیرش عوض شد. یه کمی باید عقب بریم. این موضوع ریشه های دیگه هم داره. یکی در جنگ سال 1967 اسرائیلی ها اعراب رو شدیداً شکست دادن و پیروزی بزرگ نظامی داشتن و اون مناطق وست بانک و گازا و گولان هایت رو اشغال کردن از طرف فلسطینی ها، مصر و سوریه. اسرائیل پیروزی خیلی بزرگی به دست آورده بود. خاک اعراب را اشغال کرده بود در جولان، در نوار غزه و غرب رودخانه اردن که خاک اردن بوده و اورشلیم، اینها رو در دست آورده بود و اینا نتیجه این کار این بودش که اصلا اسرائیل تبدیل شد از یک کشوری که در یک حالت دفاعی قرار گرفته بود در مقابل اعراب، تبدیل شد به یک کشوری که در دید بین الملل خاک 3 کشور اعراب رو اشغال کرده بود. این یه نگرانی بزرگی برای شاه به وجود آورد، برای خاطری که این شکستی که اعراب خوردن در حقیقت فشار زیادی می آورد روی رهبرهای عرب که برن به یه مسیر خیلی افراطی تر و برن بیشتر به سمت شوروی در جنگ سرد که همینطور هم شد. مصر برای اینکه بتونه ارتشش رو بسازه دوباره بعد از اون شکست کمک‌های خیلی زیادی را از شوروی قبول کرد. سوریه و عراق هم رفتن بیشتر به سمت شوروی و این یه نگرانی بزرگی بود برای شاه که این در حقیقت کشورگشایی اسرائیلی ها منطقه رو داره به هم میزنه و یه فرصتی به وجود میاره برای اینکه شوروی و کمونیست ها بیشتر نفوذ پیدا کنن در منطقه. و خب از اون سال 67 به بعد واقعا شاه اصرار داشت بر این که یه راهی پیدا بشه برای حل این مسئله فلسطین و حل اصلا کلاً مسئله اعراب و اسرائیل از راه صلح آمیز. من نمیدانم که چگونه می شود از ادامه این مبارزه در نقطه خاصی جلوگیری کرد. تنها راه حل این مشکل رفع آن است.
The only solution to the problem is to settle the problem. شاه ایران دشمنی با اسرائیل نداشت، اسرائیل قبول داشت و حاضر بود همکاری بکنه با اسرائیل به شرط اینکه اسرائیلی‌ها هم احترام بذارن برای حقوق فلسطینی‌ها و این موضوع رو حل کنن از راه صلح آمیز. ممکن است که حل موضوع مشکل‌تر شود، اما از طرف دیگر نشان می‌دهد که همه باید در راه پیدا کردن راه حل فوری مسئله کوشش کنند. آیا می‌فرمایید که اگر مسئله خاورمیانه کمی بیشتر دنیا را به ترس و وحشت بیندازد، دنیا سعی خواهد کرد که برای آن راه حلی پیدا کند؟ بله. اگر جنگ در خاورمیانه به زودی آغاز شود، مثلا در اوایل سال آینده، چه کسی پیروز خواهد شد؟ گرچه چنین حدسی خیلی مشکل است، ولی اگر احساسات و سیاست را کنار بگذاریم و فقط از جنبه خاص تجربه نظامی بررسی کنیم، اسرائیلی ها ممکن است در جنگ بعدی پیروز شوند. ولی معنی این پیروزی آن نیست که در مبارزه نهایی یا در تمام جنگ پیروز گردند. شاه همیشه به موضوع یک کمی گسترده و بزرگتر نگاه می‌کرد. از دید شاه مشکلاتی که بین عرب و اسرائیل بود یه بهانه‌ای بود برای شوروی که بیاد دخالت کنه در منطقه و گروه‌های افراطی رو تشویق کنه و راه بندازه در دنیای عرب. و واسخاطر این بودش که خیلی مهم بود که این موضوع حل بشه، که این بهانه از بین بره، این شعار از دهن کمونیست‌ها بیاد بیرون و بتونن بپردازن به یه رابطه خیلی مفید و دوستانه بین ایران و عرب و ایران و اسرائیل. خلاصه اسرائیلی‌ها خب به موضوع جنبه دیگه نگاه می‌کردن. این یه موضوع حیاتی بود برای اصلا وجود کشورشون و امنیت مرزهاشون و خب بعضی وقتا به اون موضوع بزرگتر وسیع‌تر نگاه نمی‌کردن، اهمیت کافی نمیدادن. موضوع چریک‌های عرب این است که اولا اینها فلسطینی هستند که برای هدفی مبارزه می‌کنند و معتقدند که این هدف حد و مرزی ندارد. هر جا که هستند برای نیل به آن هدف می‌کوشند و به همین دلیل است که می‌بینیم در نقاط مختلف پراکندند و مبارزه می‌کنند. به هر صورت این مسیر رابطه ایران و اسرائیل بعد از جنگ سال 1967 خیلی عوض شد و شاه شروع کرد کم کم سعی کردن که روابط ایران هم با کشورهای عرب به بهبود برسونه. و خب بعد از مرگ عبدالناصر در سال 1970 یه امکانی پیش آمد که ایران بتونه رابطه‌شو درست کنه با مصر. وقتی که انور سادات به ریاست مصر رسید، کم کم به مرور زمان روابط ایران و مصر که بزرگترین کشور عرب بود و مهمترین کشوری در جبهه جنگ عرب با اسرائیل، کم کم یه دوستی برقرار کرد با ایران و این کاملا یه رنگ جدیدی داد به روابط ایران با اسرائیل. اسرائیلی‌ها بسیار نگران بودن از این موضوع و در حقیقت وقتی که دوباره جنگ شد در منطقه در سال 1973، ایران در حقیقت طرف مصر رو گرفت در این جنگ. کمک کرد از نظر نفتی که مصر لازم داشت برای جنگش و حتی اجازه داد به هواپیماهای شوروی که از روی خاک ایران رد بشن و مهمات و اسلحه برسونن به مصر از شوروی. نتیجه این بودش که روابط ایران و اسرائیل در حقیقت پشت پرده روبرو با یه سری مشکلات شده بود در آخر دهه 70. مثلا اگه یادتون باشه در اواسط دهه 70 مجمع عمومی سازمان ملل یک قطعنامه اعلام کرد که صهیونیسم رو مقابل با نژاد پرستی دانست. For us, the Jewish people, this resolution based on hatred, falsehood and arrogance is devoid of any moral or legal value. For us, the Jewish people, this is no more than a piece of paper and we shall treat it
as such. Thank you, Mr. President. تقریبا همون دیدی که سازمان ملل داد نسبت به مثلا آفریقای جنوبی. و خب ایران موافقت کرد با این قطعنامه و این یه مشکل بزرگی به وجود آورد در رابطه ایران و اسرائیل. و خب شاه همیشه یه نگرانی‌هایی هم داشتش که اسرائیلی‌ها شاید دارن ضد ایران کار میکنن در آمریکا، مخصوصا در افکار عمومی آمریکا، که شاه احساس میکرد اونها و کلیمی‌های آمریکایی خیلی نفوذ دارن در مطبوعات و حتی چند بار در گفت و شنودهایی که با خبرنگارهای آمریکایی داشت اشاره میکنه به این، مثلا در رابطه با روزنامه نیویورک تایمز. The New York Times, for instance, is owned by the Salzburger family, who are Jewish. Are you suggesting that the New York Times is biased in its treatment of the question of Zionism, Israel's existence, the United States' relationship with the Arab world? I will have to put all the articles of the New York Times written on this subject and draw the conclusion. You can put this to the computer and it will answer you. What you're saying is that, yes, you do believe. Well, let's wait for the answer of the computer. Washington Post? The same. The networks? Less. Surely, Your Majesty, you're not telling me that the Jewish lobby in the United States pulls the strings of the presidency. Not entirely, but I think even a little too much, even for Israel interests. You think the Jewish lobby in the United States is too powerful for the interests of Israel? I think so. Sometimes they are disserving the interests of Israel because they're pushing around too many people. How do you mean pushing around? Well, pressuring. They have many means at their disposal. They are putting up pressure on many, many people. And at the end, I don't think that it will even help Israel. Why, if this is true? و خب اصلا کاملا معلومه از اسنادی که حالا آزاد شده که شاه نگرانی بزرگی داشت که برای خاطر این سیاستی که دوستی که برقرار کرده بود با مصر، فشاری که داشت می آورد برای حل مسئله عرب اسرائیل از راه صلح آمیز، شاید اسرائیلیا دارن پشت پرده مخصوصا در آمریکا ضد ایران فعالیت میکنن. مثلا خیلی جاها وقتی که شاه تحلیل میکنه که چرا آمریکایی‌ها اینقدر دارن انتقاد میگیرن از ما سر موضوع حقوق بشر، یا چرا مخالفت هست در کنگره آمریکا به خرید سلاح از طرف ایران، نتیجه‌ای که شاه میگیره اینه که این حتما کار اسرائیلیاست که از این راه دارن سعی میکنن روی ایران فشار بیارن که این دوستیش رو با مصر و با عرب رو بذارن کنار. They are strong. Strong in what sense? They are controlling many things. Controlling what? Newspapers, medias, Your Majesty. Banks, finances, and I'm going to stop there. Well, now wait just a second. You really do believe that the Jewish community in the United States is that powerful? They make the media reflect their view of foreign policy? Mm-hmm. Yes. They do not report? We do not report honestly? Don't mix things, please. I don't say the media. I say in the media they have people. Not the entire media. Some newspapers will only reflect their views, yes. No? یه سری از اسناد اسرائیل الان آزاد شده، اسنادی که از نمایندگی اسرائیل در تهران میاد. اینا گزارش‌هاییه که نماینده اسرائیل در تهران، یه شخصی به نام آقای اوری لوبرانی که یک کلیمی ایرانی بود که مهاجرت کرده بود به اسرائیل، این اسناد نشون میده که گزارش‌هایی که آقای لوبرانی برای مرکز میفرستاد اشاره میکنه به این طرز فکر شاه و این شک که در فکر شاه هست در مورد مخالفت اسرائیل با در حقیقت رشد قدرت ایران و این سیاست مستقلی که ایران برگزار کرده بود در روابط خارجش. و حتی به
وزیر خارجه اسرائیل گزارش میده که خب شاید هم این چیز بدی نیست که شاه فکر کنه ما یه همچین قدرتی داریم در آمریکا، میتونیم از این موضوع استفاده کنیم که فشار بیاریم روی ایران. ولی از اون طرف هم باید مواظب باشیم که زیادم روی این موضوع تکیه نکنیم، برخاطر که به هر صورت اگر شاه یه همچین تصوری داشته باشه، هر باری که سیاستش به نتیجه نرسه در آمریکا ما رو مقصر میدونه. تقریبا اینا از یه طرفی سعی میکردن از این موضوع استفاده کنن یا سوء استفاده بکنن، از بعضی نظرم نگران بودن که واقعیت این بودش که خب اسرائیلیان نفوذ داشتن در واشنگتن، ولی شاید نه در اون حدی که شاه فکر میکرد. ولی من فکر میکنم این یه در حقیقت نه دشمنی، ولی حداقل یه فاصله به وجود آورد بین اسرائیل و ایران، مخصوصا در اون چند سال آخر حکومت شاه. واقعیت هم اینم هست که اون مشکلاتی که پیش آمده بود در رابطه ایران و آمریکا همش ربط نداشت به این موضوع اسرائیلی. مشکلات هم ربط داشت به موضوع افزایش قیمت نفت و موضوع حقوق بشر در ایران و یه واقعیت‌های دیگه‌ای که ربطی به اسرائیل نداشت. ولی حداقل این خیلی مهم بود که در ذهن شاه اسرائیلیا بودن که مقصر بودن برای این در حقیقت تصویر جدیدی که از شاه پیش آمده بود در افکار عمومی آمریکا. در ضلع غربی فرودگاه مهرآباد افراد گارد احترام و پرچمداران نیروهای سگانه و گارد شاهنشاهی با اونیفرم متحد و شکل خود آماده ادای احترامات نظامی هستند و همچنین اعضای هیئت مدیره طبیعتاً انتقادهایی که از ایران میشد بیشتر از سمت حزب دموکرات آمریکا میشد و خب حزب دموکرات هم بیشتر نزدیکتر بود به اسرائیل و کلیمی‌های آمریکایی هم بیشتر رأی میدادن برای حزب دموکرات. خلاصه یه جنبندگی من فکر میکنم شاه از این موضوع میکرد که حتما این چیزا همه به هم ربط داره، ولی من فکر نمیکنم موضوع به این سادگی بودش. به هر صورت دولت ایران هم سعی میکرد نفوذ خودش رو داشته باشه با این شخصیت‌ها. مثلا در سال 1976 روشن شده بود که دولت ایران یه پولی داده بود به خانم جاویتس، خانم سناتور جیکوب جاویتس نیویورک، که خب به هر صورت یه سناتوری بودش که شناخته شده بود به عنوان یکی از شخصیت‌های خیلی مهم کلیمی در آمریکا و کسی که نفوذ زیادی داره بین جامعه کلیمی آمریکا. و خب معلوم شد که یه پولی داده شده بود به خانم جاویتس که یه کار تبلیغاتی از طرف ایران بکنه، به امید اینکه شاید این بتونن از این راه یه نفوذی پیدا کنن روی سناتور جاویتس. یه نمونه دیگه کار که در یادداشت‌های علم بهش اشاره میشه اینه که دولت ایران یه شخصیتی به اسم دانیل ینکلوویچ رو استخدام کرده بود که یه گزارشی تهیه کنه در مورد افکار عمومی آمریکا نسبت به ایران. ینکلوویچ یه در حقیقت کارشناسی بودش که در کار آمار و رأی و افکار عمومی تخصص داشت و فعالیت سیاسی میکرد در آمریکا، به عنوان یه مشاور کار میکرد برای شخصیت‌ها و شرکت‌های مختلف. و علم در یادداشتاش اشاره میکنه که کسی که ینکلوویچ رو به ایران معرفی کرد اسرائیلیا بودن، از طریق اسرائیلیا ینکلوویچ رو پیدا کرده بودن و حتی وقتی که ینکلوویچ به دیدار شاه میاد در تهران و گزارش رو میده، نماینده های اسرائیلی هم حضور دارن در این جلسات. خلاصه اینا همش نشون میده که حداقل در ذهن شاه، من فکر کنم نه فقط در ذهن شاه، در ذهن خیلی از مشاورینش مثلا آقای اردشیر زاهدی که سفیر ایران بود در واشنگتن، یه هوشیاری بودش که خب کلاً اسرائیل و کلیمی‌های آمریکا با نفوذ هستن در سیاست آمریکا و خیلی مهمه برای ایران که اگر میخوان یه رابطه خوبی با آمریکا داشته باشن و بتونن این رابطه را حفظ کنن در موقعیتی که قدرت ایران خیلی بیشتر شده بود، لازمه که یه جوری اسرائیل و کلیمی‌های آمریکا رو طرف ایران نگه داشت. ولی خب این موضوع خیلی سخت شده بود برای خاطر این سیاست‌هایی که شاه انتخاب کرده بود در خاورمیانه.
رابطه ایران و اسرائیل قبل از انقلاب یه رابطه‌ای بود که به نفع هر دو کشور تموم می‌شد. ایران استفاده می‌کرد از اسرائیلیا از نظر مبارزش با نفوذ گروه‌های عرب افراطی، مبارزه می‌کرد با نفوذ شوروی در منطقه. خب اسرائیل خیلی مهم بود برای ایران در این رسیدن به این اهداف. مهمترین دستاوردی که ایران داشت از رابطه با اسرائیل خب اون کمک اطلاعاتی و نظامی بودش که اسرائیل به ایران می‌کرد در خاورمیانه. از طرف اسرائیل هم خب یه رابطه خیلی مهمی بود برای خاطری که ایران منبع نفتی بودش که اسرائیل لازم داشت، نفتی که از هیچ جای دیگه نمیتونست خریدار بکنه و ایران به هر صورت یک کشور بسیار بزرگ و قدرتمند مسلمونی بود که دشمنی نداشت واسه اسرائیل و این برای اصلا کلا مشروعیت اسرائیل در جامعه بین‌الملل خیلی مهم بودش که یک کشوری مثل ایران و یک رهبری مثل شاه حاضر اسرائیل رو قبول کنه به عنوان یک کشور مستقل در خاورمیانه. و من فکر کنم اگر این انقلاب در ایران نشده بود و شاه مونده بود سر جا در ایران، حتی من فکر میکنم ایران یه نقش خیلی مهمی بازی میکرد در برقراری صلح بین عرب و اسرائیل و حتی شاه همچین نقشی رو بازی کرد قبل از انقلاب در رابطه با آشتی که شد بین مصر و اسرائیل در دوران انور سادات. The Palestine Liberation Organization said today that Yasser Arafat will soon go to Tehran to see the Ayatollah Khomeini. The Ayatollah is certainly no friend of Israel and reportedly has promised to turn over the Israeli embassy to the PLO. انقلاب ایران واقعا یه فاجعه بود برای اسرائیل، برای خاطری که یک کشوری که با اونا همکاری میکرد، دوستی داشت، کشور بزرگ مسلمون، تبدیل شد از یک کشوری که دوست اسرائیل بود به یک کشوری که دشمن خونین اسرائیل بود. There has been a Jewish community in Iran for almost 3,000 years. Under the Shah, 80,000 Jews have lived here, 65,000 of them in the capital. As a minority community caught in this revival of Islam, they are worried about their future. Jews have been persecuted at various times in Persian history, but it has been the exception, not the rule. Under the Shah, there have been 12 active synagogues in Tehran. This is not a time when Jews must pray underground. The Ayatollah Khomeini has said repeatedly that all minorities will be respected. But he has also said that Israel and Zionism are enemies of the would-be Islamic State. The Israeli airline office was one of the mob's early targets. Jewish businessmen, whether they wanted to or not, were forced to close their shops as part of the protest against the Shah. Before they lowered their iron shutters, some were told by angry crowds, "Soon this will be ours." So Jews are afraid of being scapegoats for the mob. David had joined other Jews at the Jewish Council for Cultural and Social Affairs. Attendance has increased since last September as Jews try to discover where they fit in this changing society. Virtually all Jews here insist they are Iranians first and Jews second. In the present climate, the reality is different. Since last September, 8,000 Jews, 10% of the community, have left the country, and more would like to, if only temporarily. But it is a painful decision to leave a country they consider theirs as well. The fear of persecution has been such that thousands of Jews fled the country during the revolution. Now, many have returned, even if their future remains uncertain. As justification for concern, many point to Khomeini's long-standing feelings against Israel and his recent alliance with Yasser Arafat and the PLO. The charge against the executed Jewish businessman was that he has associated with Zionism, a kind of allegation Arafat himself might make. Under the Shah, Jews felt secure about their freedom. Iran had close ties with Israel, and the country's Jews, many with Iranian roots going back 1,000 years, felt a part of society. Now, that sense of security has been shaken, and some Jews worry that the erratic Khomeini regime might at some time turn to them as scapegoats. رابطه‌ای که واقعا هیچ دشمنی درش نبود و هیچ لزومی هم نبود برای دشمنی تبدیل شد در حقیقت به یه جنگ سرد بین جمهوری اسلامی و اسرائیل که یه دودی بود تو چشم مردم ایران. همین هزینه‌شو مردم ایران دادن.
Now the Iranian, the world are seeing this regime, and they can only remember how good was the Shah. He was very clever. He did a lot for his country, and he worked very hard for his people. But Carter, I think I'm putting the blame on Carter. I'm very sorry to say that, but Carter and America played with him, with the Shah. Ugly. Your Majesty, there were some demonstrators out at the airport, I believe. Would you have any comment on that? Saying what? I don't know. There were some signs in Persian. I believe they said, down with the Shah. Well, what will they gain? What will the country gain?